در پی صعود ناورانه ایران به جام جهانی 98 فرانسه، باز هم نیمکت تیم ملی دستخوش تغییر می شود. والدیر ویرا که خیلی ها سهم او را در این موفقیت زیاد نمی دانند، جای خود را به یک مربی سرشناس و کارنامه‌دار کروات به نام تومیسلاو ایویچ می دهد. مردم ما هم احساسی بودن، همه می گفتن ایشون تیم رو به جام جهانی برده، باید ایشون باشه. خب یه احساس خیلی خوبی بود مردم نسبت به آقای ویرا داشتن. من همونجوری که می دونید، خب من خارج از ایران کار می کردم، باشگاه بهمن تهران با من تماس گرفتن که برای مربیگری تیم بهمن اگر موافق باشم برگردم. به نظر من یکی از بهترین گزینه‌های مربیگری که واسه تیم ملی کشورمون اومده ایویچ بود. یه روزی سرپرست تیم به من گفتن که آقای فرهانی خواستن که شما برین ایشونو ببینید. همون موقع بود که تیم ملی ایران آمادگی داشت، اردو بود و داشتن تشکیلات آمادگی بازیکن‌ها و تمرینات انجام میدادن. من رفتم فدراسیون فوتبال و بعد برای اولین بار بود که من آقای مهندس فرانی رو میدیدم و ایشون از من خواستن که در صورتی که امکان داشته باشه جزء اون کمیته فنی به هر فدراسیون فوتبال باشم، که من گفتم من در واقعا گرفتارم هستم با باشگاه بهمن. برای آقای فرانی هم گفتن خیلی خوب، اگر اونجا مشغول هستی و برای سخته خوب باش. بعد از سالها یه مربی اومده بود تو تیم ملی که یک برنامه و یک افقی داشت برای بازی‌های تیم ملی و برای تاکتیک‌های نمایش تیم ملی و کاراشو، نظم تیم ملی رو، تمرین‌ها و همه وقت و کاراشو بر اساس اون داشت میچید. شاید باز در حدود 2 هفته بعد دوباره خبر به من دادن که آقای فرمانی میخوام مجدداً صحبتی با من داشته باشه. یه اردویی داشتیم تو فرانسه، بعد از اینکه برگشتیم آقای قاسمپور ایشون دستیار ایشون بود، قاسمپور کنار کشید از اردوی تیم ملی و وقتی دلیلش رو پرسیدن گفتش که مربی خیلی خودرأییه و اخلاق خوبی نداره و حرف دستیارش هم اهمیتی نمیده. این نکته بود که از اونجا در واقع در مورد خصوصیات اخلاقی ایویچ بعد یه نکته متفاوت بود که اون موقع آقای قاسمپور مطرح کرد. صفای فرانی اون وقتا ذوالفقار نسب رو راضی کرد که به عنوان دستیار ایویچ شروع کنه کارو و جلال طالبی هم مدیر فنی تیم ملی شد. رفتیم ما به ایتالیا 2 روز بعدش و کنار تیم بودیم. معرفی کردن، گفتن ایشون، گفتن مشاور آقای، یعنی یه جوری مدیر فنی مانند، حالتی مدیر فنی مانند که کنار تیم هست. پیش خودم احساس کردم که ایشون یه مقداری مثلا خود منو میبینی، یه مقداری مثل اینکه احساس کردم که مثلا زیاد خوشش نمیاد، زیاد راحت نیست. آقای طالبی رو با نقشه آقای فرانی که خدا خیرش بده، من فکر میکنم زحمت برای فوتبال ما کشید ولی ظلم بزرگ به فوتبال ما کرد. یه روز صبح من پیش خودم فکر کردم خدایا ما نکنه مشکلی ایجاد کردم، من خودم نمیدونم. یه روز سر صبحونه با اجازه گرفتم، گفتم که میتونم من اینجا، چون میخواستم صحبت کنم با ایشون. بعد نشستم و سرمره کردیم و بعد دیدم یه آقای ایویچ میگه که شما اومدی اینجا که بازیکنای تیم بهمن رو بکنید تو تیم ملی. من گفتم من چطوری من اومدم، من چه توانایی چه قدرتی دارم که بخوام بازیکن تیم بهمن رو بکنم در تیم ملی اونا بازی بکنن. گفت نه، شما اومدین به من یاد بدین که من چطوری فوتبال بازی کنم. گفتم والا من اومدم خدمت شما که یاد بگیرم از شما. ایویچ میدونست بعد موقعی جلال طالبی به عنوان مدیر فنی منصوب شد، اون موقع دیگه خیلی اینجوری هر کی مدیر فنی میشه قرار بود بعدا مربی بشه دیگه، اصلا معلوم بود که یه آلترناتیو میذاشتن میپروروندن که بعد این کارو بکنن. در واقع جلال طالبی بعد تیمسار نوآموز اضافه شدن به اردوی تیم ملی. گفته شد که تو اون مقطع ایویچ احساس کرده بود که جلال طالبی به عنوان جانشین اون اومده و خیلی هم در حاشیه اون اردو گفتن که جلال طالبی قراره نیمکت بشینه. آره، من حد نمیتونم واقعا بگم که ایشون چه حدسی میزد و چه جوری فکر میکرد. ایشون یه همچین فکری میکردن رو نمیدونن، به اضافه اینی که آقای فرانی با پدر خودش هم رو درواسی نداشت. خود ایویچ اصلا نمیخواست که تا
طالبی اصلا قبول نداشت این اتفاق، خودش متوجه شده بود یه اتفاقاتی داره رخ میده. یوگسلاوی‌ها از سایه خودشون هم مشکوکن، یعنی یوگسلاوی یه جوری راه میره که سایه آفتاب تو جلوش باشه، یعنی سایه‌اش پشت سرش نباشه. جلال طالبی خب مربیمون بودن، یادشون هم بخیر. اول بازی اومدن رو نیمکت بشینن با تیمسار نوآموز. ایویچ گفت اجازه ندارید، باید برید اون بالا تو جایگاه بشید. من از سر صبحون بلند شده اومدم با آقای نوآموز که سرپرست تیم گفت بودم، گفتم آقای نوآموز بلیط منو درست کنی که من برگردم تهران. حالا ما فرداش بازی داشتیم، تیم ملی بازیش با آسیای روم. ولی بوی این دو سه روز آخر میرفت که، یعنی توی بچه‌ها که ما همسون می‌گفتن میگفتن که آقا مثلا ممکنه ایویچ عوض شه. ایویچ تیم ملی رو آماده کارزار جام جهانی می‌کند، اما تغییرات او در سیستم تیم ملی نتایج خوبی رو در بر ندارد. او دفاع تیم ملی را که معمولا 3 نفره است به دفاع 4 نفره تغییر می‌دهد و در یک شب تلخ و پس از شکست 7-1 در دیداری دوستانه مقابل تیم آس روم از کار برکنار می‌شود. بعد از اینکه ما باختیم به تیم روم، به روم اختم دیگه آره، بعد یه دفعه خبر شما خیلی اصلا باورم نمیشد که آقا مگه میشه آخه ایویچ بره کنار. اون موقع هنوز کیروشی پور و ایویچی پور اینا هم نبودیم دیگه، یعنی اصلا این انکا و این صحبت ها نبود، ولی خب اصلا خیلی عجیب بود این اتفاق رخ داد. پرتاب در اختیار یار شماره 16 یعنی پیوتو قرار میگیره، این بار با ضربه سر و نوک انگشتان نکیسا مطابقمون و توی دروازه، گل برای روم. بازی هم بازی عجیب غریبی بود، حالا مشکوک بود نبود، شایبه داشت نداشت. من فکر میکنم اگه به بحث کودتا بود و بزرگای تیم و نقشه کشیدن و این چیزا، اون بازی میشه گفت یه کارایی صورت گرفت. من فکر کنم ساعت 2:30 بعد شب بود که ما رفتیم بخوابیم، رفتم تو اتاق خوابیدم، بعدش دیدم تلفن زنگ میزنه، فکر کردم خواب داره میبینم، فکر کردم تو خواب داره تلفن زنگ میزنه. خودش شدن چیز کم ندیدم بیدارم، تلفن اتاق هم زنگ میزنه، گوشی رو برداشتم دیدم آقای فرانی. دیدم آقای فرانی و گفتن که بله یه همچین تصمیمی گرفته شده که آقای ویچ برداشته بشه و من از شما میخوام که این مسئولیت قبول کنین تا پایان مثلا مسابقه جام جهانی در کنار تیم ملی به عنوان سرمربی باشید. میگم آقای طالبی شاید اون لحظه من فوتبالیستم بهم میگفتن تو هم بازی کن هم سرمربی تیم ملی باش، میگفتم باشه من انجام میدم. و اگه الان قبول نکنم از الان شکست خوردم، یعنی از الان قبل از اینی که به هر حال اصلا بخوام فکر کنم که آینده چی میشه یه آدمی شکست خوردم از الان. حالا بعدها گفتن که یه سری از بچه‌ها کمکاری کردن، کمکاری بچه‌ها رو قسم می‌خورم که نبود، یعنی اینو که حداقل میدونم که کمکاری باشه، ولی دوست داشتن آدمایی دوست داشتن که نباشه. ولی اینکه چرا آقای طالبی اصلا با تیم اومده بود و اونجا یه دفعه رنگش یعنی بزرگش پررنگ‌تر شد و چه اتفاقاتی افتاد، حال همیشه این سوالات مطرح شده. دیدن دم دست کیه، یه دفعه گفتن آقای طالبی بیاد، خدای نکرده باز میگم اینم ازتون خواهش میکنم حتما پخش کنید، نرید تیکه تیکه کنید کیو خیلی کوبنده بشه. ببینید آقای طالبی از لحاظ شخصیتی من فکر می‌کنم جز بهتریناست، از لحاظ اینکه فوتبالیست بزرگ مملکت بوده، آدم با کلاس با سواد، تحصیلات داره، امریکا زندگی کرده، زبان خارجی مسلط، اینا حسناش بود. ولی اون مقطع فکر می‌کنم حتی خانواده خود آقای طالبی هم فکر نمی‌کرد که یه دفعه دم دست‌ترین آدم، یعنی اگر شاد کی بگم یک آدم معمولی تر هم بود اون لحظه برای که ایویچو کنار بذارن تا بخواد منتظر اون از ایران مربی بیاد، اینا گفتن ای بابا این آقا نزدیکترین. من یادم دقیقاً که دو روز قبل از بازی آسیای روم و تیم ملی ایران، آقای فرانی تو تلویزیون ایران 100% حامی حمایت کننده آقای ایویچ بود. دو روز قبل از بازی ایران و آسیرون، ولی مسائلی پیش اومد بعد از اون بازی که البته میگم برای هر مربی تو هر جای دنیا اتفاق میفته که بازی رو اون بازی روزش نیست، همه جای دنیا مرسومه که آقا شما بازی تدارکاتی، بازی تدارکاتیه دیگه. بعدش تو اون بازی ما اصلا شماره هامون رو عوض کردیم، یعنی هر کی شماره دیگه پوشید. چند پاس پی در پی که به هر ترتیب به مهدوی کیا میرسه، عوض میکنه به سمت راست. اون میخوام مهدوی کیا امروز با شماره 17 بازی نمی کنه. پا
پستامون رو عوض کرد که فقط ماها رو ببینه ما تو چه پستایی میتونیم بازی کنیم. سیستم 3-5-2 بود، ایویچ کرد 4-4-2. من افشین پیرانی رو گذاشت دفاع چپ، سمت من توتی بود و اون بر دلوکیو. حالا اینو میخوام بگم که چه اتفاقی افتاد. یه رو 20 دقیقه که گذشت دلوکیو اومد سمت من، توتی رفت اون بر، اومدیم همون لب خط بودم، من لب خطی که نیمکت بود، بهش گفتم که اینا جابجا کردن. گفت مهم نیست ایویچ، خدا رحمتش کنه. گفت برای ما این بازی مهم نیست، ما میخوایم این مقدار با بازیکنای بزرگ آشنا شید. به سمت دروازه تیم ایران، اشتباه زرینچه، فرصت برای یاران روم، بلند روی دروازه، یک ضربه سر و برخورد توپ با دیرک دروازه و حالا توی دروازه. و روز بعد ما بود، ولی اون روز روز توتی بود، هر جور میزد میرفت تو گل، اصلا ما خودمونم مونده بودیم. حالا توتی میزنه و زیبا هم میزنه توی دروازه. اون کودتا رو میخوام بگم دیگه، ما به روم باختیم. چرا؟ ما 48 ساعت قبلش 40 تا 100 متر و 200 متر رفتیم. خدا رو شاهد میگیرم کافو دفاع راست تیم ملی برزیل که قهرمان جام جهانی شدن، کاپیتانشون اومد رد چه بره من و محمد خاکپور، نمیدونم محمد خاکپور یادش هست یا نه، گفت مگه شما پس فردا بازی ندارید توی استادیوم روم؟ گفتیم دیگه ایویچه و فلان و البته آقای خاکپور زبانش بهتر بود، صحبت کرد، گفت دیگه تصمیم مربی و اینا. اومدیم سر نهار بود، صبح بود تمرین کرده بودیم که فرداش هم روز قبل بازی بود، دو روز قبل، چه آفتاب سوزانی هم بود یادم نمیره. اومدیم به ایویچ گفتیم، ایویچ گفت کابوی، بهش میگفتی که بازی ما 40 روز دیگه است، 40 روز یک ماه دیگه است، بازی ما الان نیست. حالا دلایلش زمان آمادگی جسمانی بچه ها بوده، بچه ها خسته بودن، نفرات سر پستای خودشون بازی نکردن، حالا هر چی که بوده اون اتفاق افتاده و این دلیل نمیشه که بگیم فرض آقای ویش توانایی در حال اداره تیم ملی نداشته، ولی اون اتفاق افتاده. ولی این در مملکت ما تو مجلس و تو دولت و تو این مسائل مسائلی رو به وجود آورد، چون آقای ویش قبلش اعلام کرده بودن که ما شما بازی های تیم ملی واقعی رو در ایتالیا میبینید. لیگ رو تعطیل کردن به خاطر ایویچ و تمریناتش، برای که بتونه یه تیمی رو بسازه به جام جهانی برسه. بعد اینکه با یه نتیجه بد، با یه نتیجه خیلی بد اصلا بیان عوضش بکنن، تصمیم اصلا قابل فهمی نیستش. تصمیم برای این بود که یک مربی ایرانی رو نیمکت ما بشینه. میدونه این تصمیمی بود که فدراسیون فوتبال، این تصمیم بود که نظاممون این تصمیم رو گرفته بودن که یه مربی ایرانی بعد از 20 سال بشینه روی نیمکت ما. سال مثلا 76، 18 سال قبل از 19 سال قبل از الانه، فضا کاملا متفاوت بود، چون ذهنیت ها کاملا متفاوت بود. این فکر میکردن که تیم ملی ایران باید یک الگو و یک نمادی از همه تفکرات کشور ما باشه، بهتره که مربیش ایرانی باشه. طالبی بهترین بهره را از آماده سازی فوق‌العاده ایویچ می‌برد و تیم را با بدن‌های آبدیده و آماده تحویل می‌گیرد. تیم ملی ما لحاظ جسمانی یکی از بهترین دوران تاریخ می‌گذرون تو اون مسابقات که ما سعی کردیم اون آمادگی جسمانی رو حفظش کنیم تو جام جهانی. ولی یک بازی نبود که مشخص بشه این تیمیه که میخواد با یوگوسلاوی بازی کنه. شبیه سازی تو هیچ بازی ما نداشتیم. ما 3 تا بازی داشتیم بریم جام جهانی. آسروم، انتر میلان، کرواسی. 3 تا هم حریف داشتیم. ما بازی با آسروم شبیه سازی کدوم بازی رو کردیم؟ یوگوسلاوی رو، آلمان رو، امریکا رو. باید ببینیم تومیسلاو ایویچ در ادامه و در دو مسابقه باقی مانده ای که بعد از این بازی خواهد داشت چه تصمیمی خواهد گرفت. شنبه در مقابل اینتر میلان تیم ایران جدال خواهد کرد و روز 13 خرداد ما هم در مقابل تیم ملی کرواسی بازی میکنه. آفساید بود. بازی دوستانی که با کرواسی داشتیم خیلی علاوه روحی به بچه های ما کمک کرد. خیلی کمک کرد. چون بازی خوبی انجام دادیم ولی نتیجه رو واگذار کردیم، ولی خب خیلی خوب بچه ها بازی کرد. و اون خیلی اعتماد به نفس داده بود به بچه‌ها، به خصوص که خب شیوه کار کرواس، بچه‌های کرواس، تیم کرواس تقریبا نزدیک بود به خود یوگسلاوی. در حقیقت نسل طلایی فوتبال یوگسلاوی یه جوری برابر ما قرار می‌گیره، این میهایلوویچ و میاتوویچ و همون فوتبال خوب اروپای شرقی که معمولاً
یوگسلاوی یکی از بهتریناش بوده و بی آزمون فوق‌العاده‌ای بود برای تیم ما. از بدشانسی ایران، احمدرضا عابدزاده برای جام جهانی 98 فرانسه باز هم با مشکل زانو مواجه می شود و برای بازی اول ایران مقابل یوگسلاوی که روز 24 خرداد سال 77 در سنت اتین برگزار می شود، نیما نکیسا دروازه‌بان ایران است. شب قبل از بازی که ما با یوگسلاوی داشتیم ازش پرسیدم احمد جان چی فکر میکنی راجع به زانوی خودت؟ آدم خیلی انتظار داره من بازی کنی، میگن که آقا شما میتونی بازی کنی یا نه، بگی خب آره من آمادم، من آمادم 100% میام. ولی چون خود آقا عابدزاده‌ام فکر میکنم که یه مقداری مشکوک بود نسبت به زانوش. اومد خب اگه مصدوم بود چرا 5 روز بعدش با امریکا اومد اون گلری رم کرد 2-3 تا خوب گره؟ اگر مصدوم نبود چرا بازی اول خب احمد همه بازی ها بود؟ ببینید این هم جز تصمیماتیه که هیچ کس تا به امروز متوجه نشد. صادقانه اگر با هم صحبت کنیم تو خود ایران هم تمام ایرانی ها منتظر بازی با امریکا بودن، سعی کردن که عابدزاده رو آماده کنن برای بازی با امریکا. طالبی باید بیاد که تصمیم گیرنده بوده با صراحت بگه که آقا من عابدزاده رو بازی اول نذاشتم به این علت. پیش خودم گفتم که اگر خدا نکرده من یه موقع عابدزاده رو استفاده کنم و این مشکلی براش پیش بیاد، همین بازی یوگسلاوی رو ما ایشون از دست میدیم، همین بازی با امریکا که بسیار حساسه. بازی ایران و یوگسلاوی با برتری میدانی یوگسلاوی شروع می شود، اما ملی پوشان ایران هم روی ضد حمله خطراتی را روی دروازه تیم سرمه‌ای پوش ایجاد می کند. فرصت برای کریم باقری، یه دریبل دیگه با اسخاش تا خط دفاعی یوگسلاوی جا بمونه، باز هم خدا داد. این طرف کریم هم هست، حالا خود کریم، باز هم خدا داد، یه حرکت قشنگ از بچه‌ها، یه دریبل میتونه کار تمام بکنه. ببینون کریم باقری، مهدوی کیا درجه بالای 0 هست، 67% رطوبت و بادی، البته باد که نمیشه گفت. فرصت برای ایران، مهداد میناوند هست و دروازه میزنه توپ رو میناوند. عجب موقعیتی بود، یعنی هم در جریان بازی بچه‌ها پاسکاری خوبی میکنن، شوتایی که میزنن، من همیشه به اون ضربه میناوند نگاه میکنم، اگه زده بود فوق‌العاده بود. و همین که نظر جسمی، پایان نیمه اول با نتیجه 0-0 نتیجه قابل قبول برای تیم ماست. در نیمه دوم هم روند بازی مثل نیمه نخست است، اما ملی پوشان ما در دقیقه 72 آنچه که نباید را انجام میدهند، دادن ضربه آزاد به تیم ملی یوگسلاوی که استاد ضربات آزاد سینیشا میهایلوویچ را در ترکیبش دارد. گل برای تیم ملی یوگسلاوی. نتیجه 1-0 برای یوگسلاوی. یک بار دیگه نگاه می‌کنیم از زیر دستان نکیسا توپ وارد دروازه شد. ایویچ قبل بازی هم گفته بود، همیشه تو جلساتش میگفت ما یه جور به یوگسلاوی میبازیم، اونم کاشته. میگفت فقط باید خطا پشت 18 قدم ندیم و به فوروارده میگفت که اگه این بازیکن صاحب توپ شد نزدیک باشه که پاس بلند نده، و درست از این بازیکن ما ضربه خوردیم. روز اولی که رسید گفت آقا یوگسلاوی میهایلوویچ به ما ایسکای گل نزنه دیگه به ما گل نمیتونه بزنه. ولی بخوام حالا اعتباری بدم به اون تیم، باید اشاره کنیم به ایویچ و بدنسازی که کرده بود. ما موقعیت گلمون هم از اونا بیشتر بود، شانس گل بیشتری داشتیم، بیشتر صاحب توپ بودیم حتی، ولی یه گل رو اشتباه، حالا نمیخوام بگم دیگه، بالاخره همه اشتباه میکنن. 8 تا ضربه کاشته رو دروازه من زده شده، هر 8 تاش رسیده به من، یه دونش به دیوار نخورده. در اون مقطع زمانی من اصلا نمیدونستم که قرار بازی کنم و آقای طالبی در جلسه‌ای که چند ساعت قبل از مسابقه ایشون گذاشتن، من کاملا به خودم قبولونده بودم که من خب به حال دروازه‌بان ذخیره‌ام و این اتفاق میفته که باید رو نیمکت بشه. آقای نکیسا ناگهان سالها تو فوتبال ما بوده، سالها فوتبال بازی میکرده، توی مملکت تیم ملی بازی کرده، بازی دوستانه بازی کرده، 3 تا بازی قبل از جام جهانی بازی کرده، چطوری احیانا نیاز هست که یهو بگه آقا حالا چرا من رفتم تو دروازه؟ به اضافه اینی که دروازه‌بانی که با تیم میاد هر لحظه بس منتظر باشه که بره تو بازی، و یه دروازه‌بان میره جا بشینه فقط تماشا کنه، بگه چون فرض فلان بازیکن فیکس هست دیگه من بس اینجا بشینم تماشا کنم. بعد از گل یوگسلاوی روند بازی تغییر آنچنانی نمی کند و در نهایت ایران اولین بازیش در جام جهانی را بعد از 20 سال با شکست پشت سر می گذارد.
شکستی خفیف در مقابل تیمی که خیلی ها انتظارهای بالایی از آن دارند. دومین دیدار تیم ملی ایران در جام جهانی 98 روز 31 خرداد سال 1377 در ورزشگاه ژران لیون برگزار می شود. با توجه به دشمنی دیرینه آمریکایی‌ها با ملت ایران از این بازی به عنوان نبرد قرن یاد می‌شود. سفیر میومد صحبت می‌کرد، نمی‌دونم آدمای سیاسی مختلفی میومدن صحبت می‌کردن، بچه‌ها اینجوری باشین اینجوری باشین، این اتفاقی که می‌افتاد. اون فیلمی که بر به اصطلاح پخش کردن به خاطر دخترم، یه فیلمی بود که از به اصطلاح شرایط ایران اون زمان میگفت، خب این خیلی بچه ها رو اذیت کرد. دیدم از هر ترفندی استفاده کردن، خب برای اونا هم فراتر از یه بازی بود. فیلمی بود که به هر حال یه مقداری نشون میداد که سربریدن یه گوسفند و نمیدونم توهینی که با اون خانوم توسط همسر ایرانیش میشد. بچه های ما خیلی سریع اعلام موضع کردن و رفتن مصاحبه کردن و این کار دولت فرانسه رو کاملا زیر سوال برد. البته خب اون فرستنده هم اسخایی کرد، ولی دیگه بعد اینکه پخش کرده بود که اسخایی زیاد نمیتونست کمک بکنه. ترکیب ایران مشابه بازی اول مقابل یوگسلاوی است. فقط احمدرضا عابدزاده که از کمند مصدومیت رها شده، جای خود را از نیما نکیسا پس گرفته است. خب یه داوری هم گذاشتن، داور سوئیسی از کشور سوئیس انتخاب کردن که بی‌طرفه. ایران در این دیدار با پیراهن‌های قرمز وارد زمین می‌شود. کاملا مشخص است که بازیکنان ما از ارائه یک بازی خوب مقابل یوگسلاوی روحیه گرفته‌اند و آماده انجام بازی خوب دیگری در مقابل آمریکا هستند. بعد از بازی با یوگسلاوی که ما بازی رو باختیم، که مربی تیم ملی یوگسلاوی اومد تو اتوبوس ما و گفت ما حقمون نبود که ببریم. یعنی خیلیه مربی تیم ملی یوگسلاوی بیاد بالا تو اتوبوس بگه تبریک میگم، دست بزنه برای ما. خب ما با اینکه چیز بالاخره باخته بودیم، ولی روحیه عجیبی داشتیم چون ما تازه ترسمون ریخته بود. در دقیقه 40 جواد زرینچه که در جام جهانی جایگزین نعیم سعداوی در دفاع راست شده، از سمت راست میگریزد و سانتر زیبایی را روی دروازه میفرستد. این توپ با ضربه سر بسیار تماشایی حمید استیلی مبدل به گل برتری ایران میشود. این طرف استیلی هم هست. پرتدادن یاران آمریکا. زرینچه. فرصت برای استیلی. یه ضربه سر میدونید باید یه نکته رو خب من اعتراف کنم دیگه. جلوی گزارش من گرفته شد تو اون جریان، تو اون لحظه، هم اون گل هم گل دوم. دوستی که کنار من نشسته بود، من میدونم کی بود، فقط یه نفر نشسته بود جلوی میکروفون من گرفت، از این هدست ها گذاشته بودیم، به من گفتش که اگر تیم ایران گل زد صحبت نکن. گفتم آقا یعنی چی اصلا این حرف، من نمیفهمم. تیم گل بزنه من گزارش کردم اینجا حرف نزنم؟ گفت پس تو هیچی نگو، تو کاری نداشت. وقتی که من گلو که حمید زد، اگه بشمارید ثانیه ها رو، یه سود 35-40 ثانیه بعد از گل سکوته. اون سکوت، من سکوت نمی کنم، جلو میکروفون من نگرفته میگه هیچی نگو. خب منم هیچی نگفتم، میگه سکوت کردم. گلی زدم که آرزوی دوران کودکیم بود، که همیشه یکی از آرزوها و رویاهام بود که تو جام جهانی بازی کنم و گل بزنم. حالا میلیون‌ها ایرانی در سرتاسر جهان در پوست خود نمی‌گنجند. نیمه اول با همان تک گل استیلی به سود ایران به پایان می‌رسد. در نیمه دوم ایران با سیستم دفاع ضد حمله وارد میدان می‌شود. درخشش قابل توجه احمدرضا عابدزاده در چند مقطع از بازی به نجات ایران میآید. وقتی بازی به دقیقه 80 میرسد، همه در حال شمارش دقایق باقی مانده بازی هستند، ولی بازی آبستن حوادث زیادی در 10 دقیقه پایانی است. استیلی حرکت میکنه، توپ رو هم گرفته. بدایی
با رفتن عزیزی دایی در خط تنها شده. فرصت برای مهدوی کیا به سمت دروازه امریکا میتونه به دو گل باشه. سوم میرم باید میزدیم. نگاه کن این صحنه رو، این هاشوناش ببین از الان گذاشتتش. ببین خب دیگه نشد دیگه، باقری دایی پاس قشنگی که منصوریان داد، ولی خب اون سه هیچ میشد دیگه، اصلا شاهکار بود دیگه. دیگه اصلا صدای آمریکا در نمیومد دیگه با سه هیچ باختنشون، چون مربیشون خیلی چیز میکرد، خیلی به داداش. در حالی که فقط 6 دقیقه تا پایان بازی باقی مانده، حالت تدافعی ایران در لحظات پایانی کار دست تیم ما میدهد. در دقیقه 87 برایان مکبراید یکی از گل‌های ما را جبران می‌کند. این پیروزی همچون پیروزی ایران مقابل استرالیا با جشن و پایکوبی باشکوه مردم ایران همراه است. چهار روز بعد از پیروزی ارزشمند مقابل آمریکا، تیم ما سومین دیدار خود در جام جهانی 98 را در مقابل تیم نامدار آلمان در مونپلیه فرانسه برگزار می‌کند. تیمی که در یورو 96 قهرمان اروپا شده، ولی به وضوح دچار افت شده و بازیکنانش مسن هستند. در ابتدای مسابقه کار زیبای بازیکنان تیم ملی فوتبال کشورمون را می‌بینیم که به قدردانی از یورگن کلینزمن، بازیکن انسان دوست آلمانی، هدیه‌ای به رسم یاد بود به او تقدیم می‌کند. این کار به خاطر این بوده که کلینزمن 8 سال پیش به هنگام وقوع زلزله ناگوار در منطقه رودبار در استان گیلان با مردم ایران اظهار همدردی کرد و کار بسیار انسانی را انجام داد. ببین ماها از اولش که می اومدیم همه میگفتن آمریکا رو ببرین، فقط آمریکا، یعنی انگار ما یه بازی داریم، فقط یه بازی اومدیم انجام بدیم. واقعا تیم حسی رو که قبل از بازی آمریکا داشت جلو آلمان میداشت، ما آلمان رو دو هیچ میبردیم، واقعا میبردیمشون. اونجا کار مربیا خیلی کار مهمیه دیگه، اونجا خیلی مهمه که شما یک کسی بیاد که ریکاوری خوبتون کنه، علاوه بر روحی دوباره تقویتتون کنه بری. ما میگم شانس اینو داشتیم که بریم از گروه بالا دیگه، ولی متاسفانه مربیگری نیست که فقط من دو تا تمرین بدم، 50-60% اینکه من بتونم علاوه بر روحی روانی تیمم رو همیشه بالا نگه دارم. متاسفانه اونجا نداشتیم ما، یعنی این ابزار رو نداشتیم که تیم رو بالا نگه داره. سرمربی تیم اومد گفت ما امروز دو تام از آلمان بخوریم کارمون رو انجام دادیم. من فکر میکنم، میگم بنده خدای طالبی اشتباهات بزرگی کرد که اومد این صحبتی کرد که ما اگه دو تام بخوریم کارمون رو انجام دادیم. من فکر میکنم خیلی ها فکر کردن ما امریکا رو که بردیم همه چی تموم شد. بله، چه تو تیم ملی چه اینجا، ولی اگر ایویچ بود، خدا رحمتش کنه، ایویچ بود همش میگه ما باید بریم مرحله بعد. ایویچ فکر میکنم که میدونه چی کار داره میکنه. ایویچ یعنی وقتی که میگه که ما برای بازی با آلمان، میگه ما برای بازی با آلمان خودمون میدونیم که آلمان برتر از ماست، ما ممکنه 50 تا بازی با آلمان بکنیم، یه دونه بازی ببریمش، یه دونه بازی هم مساوی بکنیم با آلمان، 48 تاشو میبازیم، ولی ما داریم میریم که اون یه دونه بازی رو بکنیم. یعنی ایویچ میدونه که چه تیمی داره و میدونه که برای چی داره تمرین میکنه و کجا داره میره. نمیدونم چی بگم بابت این تصمیمی که گرفته شد. شاید به آلمان هم میباختیم با ایویچ، نمیگم، ولی خیلی بهتر، خیلی بهتر، خیلی بهتر هم بازی میکردیم هم نتیجه. تیم ایران با ترکیبی مشابه دیدار با آمریکا وارد میدان میشود، ولی با شروع بازی مشخص میشود که بازیکن ما آن انگیزه دیدار با آمریکا را ندارند. یعنی ما فقط برامون مهم بود که ببریم آمریکا رو، اصلا بیایم ایران. وسط پایان نیمه اول با نتیجه 0-0 مساوی برای دو تیم ملی ایران و آلمان. نیمه اول بازی ایران و آلمان بدون گل به پایان میرسد. با آغاز نیمه دوم آلمان‌ها با استفاده از مهاجمان بلند قامتشان از هوا به دروازه ما نزدیک می‌شوند. یه فرصت در تیم آلمان و توی دروازه اولیور بهر سرانجام دروازه تیم ما را باز می‌کند. 7 دقیقه بعد از گل اول آلمان، این یورگن کلینزمن است که گل دوم آلمان را نیز می‌زند و بعد از گل تور دروازه ایران را با دست به لرزه در می‌آورد. بعد از برتری 2-0 آلمان، جلال طالبی با آوردن سیروس دین محمدی به جای جواد زرینچه تا حدود تیمش رو هجومی می کند، ولی تیم ایران توانایی گل زدن به آلمان را ندارد و سرانجام 2-0 تن به شکست می دهد. با پذیرش شکست مقابل آلمان، تیم ما
با 2 باخت و 1 برد مقابل آمریکا با کسب 3 امتیاز تیم سوم گروهش می شود و از دور مسابقات کنار می رود. اکثر منتقدان تیم ملی عملکرد کلی تیم ایران در جام جهانی را مثبت ارزیابی می کند، ولی تیم ایران می توانست با یکی از با استعدادترین تیم های تاریخش حتی به صعود هم فکر کند. و سوت پایان بازی به صدا در میاد و تیم ملی فوتبال کشورمون سرافرازانه جام جهانی فوتبال رو به اتمام میرسونه. قبل از اینکه حالا ایویچ برکنار بشه، اون مقطعی که سرمربی ایران بود یه بازی دوستانه آلمان و برزیل رو رفته بود آلمان و نگاه کرده بود. بعد از اون بازی که ازش پرسیده بودن حالا نقاط ضعف قوت آلمان چطور می‌بینی و تقابل ایران با این تیم رو، گفته بود که اگر ما بین دقایق 50 تا 70 از آلمان گل نخوریم از این تیم گل نمی‌خوریم و اگر با ضربه سر از این تیم گل نخوریم. بعدها بازی با آلمان که انجام شد ثابت شد که ما دقیقه 50 و 58 بیرهوف و کلیزمن به ما گل زدن و با ضربه سر هم گل زدن. من سهم آقای ایویچ رو بیشتر از آقای طالبی میدونم، هرچند با تمام احترامی که قائلم، ولی واقعیت ها رو باید گفت. پیروزی رو باید بذاریم به خاطر ایویچ، خدا بیامرز، و زحماتی که کشید و سختیایی که کشید و سختیایی که تیم کشیدن. ناکامیاشو بذاریم بذاریم برای فدراسیون فوتبال به خاطر تصمیم غلطش. 98 سال خیلی خوبی بود، بچه‌ها فوق‌العاده خوب بودن. نباید از زحمات زنده یاد آقای ایویچ که اون موقع مورد هجمه بی‌مورد قرار گرفت بگذاریم، فراموش کنیم که برای تیم ملی ما زحمات زیادی کشیدن. یه مربی خوبم که به ایران اومد، توته‌های فوتبالی ما اون از صحنه در واقع خارج کرد.